سلام دوستان، به کانال اکوکوک خوش اومدید. سلام ویژه هم خدمت عزیزانی دارم که همیشه برامون کامنت میذارن، بهمون انرژی میدن و حسابی هم خوشحالمون میکنن. امروز میخوایم یه حلوای 3 آرد مجلسی فوق العاده خوشمزه و 100 البته خوشگل درست کنیم که مطمئنم عاشقش میشیم. یه آموزش معرکه تزیین حلوا با روش جدید هم براتون توی این ویدیو گذاشتم که مطمئنم جای دیگه نمیتونید پیدا کنید. اگه یه بار امتحانش کنید همه انگشت به دهن میمونن. خب اول از همه میریم سراغ شربت حلوا. برای شربت 3 پیمانه شکر و 2.5 پیمانه آب رو داخل یه قابلمه متوسط میریزیم. بهش یه قاشق چایخوری پودر هل اضافه میکنیم. کمی هم زعفران دم کرده. حرارت رو روشن میکنیم تا شروع به جوشیدن کنه و شکرها حل بشن. وقتی شکرها حل شدن نصف پیمانه گلاب بهش اضافه میکنیم. 1-2 غلک زد، حرارت رو خاموش میکنیم و کنار میذاریم تا خنک بشه. بریم سراغ آردها. یه قابلمه آماده میکنیم و یه پیمانه آرد سفید رو الک میکنیم و توش میریزیم. حرارت رو روشن میکنیم و شعله رو کم میکنیم. شروع میکنیم به تفت دادن. مرتب حدود 15 دقیقه هم میزنیم و تفت میدیم. وقتی بوی خامی آرد گرفته شد و مثل ویدیو یکم تغییر رنگ داد، یه پیمانه هم آرد برنج الک و بهش اضافه میکنیم. آرد برنج رو هم به مدت 10 دقیقه تا 1 ربع تفت میدیم. آخر از همه یه پیمانه هم آرد نخودچی اضافه میکنیم. از الک رد میکنیم. توی این مرحله باید خیلی حواسمون باشه چون آرد نخودچی زود میسوزه. برای همین این بار فقط 5 دقیقه تفت دادن کافیه. بعد گذشت 5 دقیقه مخلوط آردها رو از تاب خارج و دوباره باید الک کنیم. این مرحله برای اینه که آردها ممکنه حین تفت دادن به خاطر رطوبتشون گلوله شده باشن و خامیشون گرفته نشده باشه. پس وقتی الک کردید گلوله های باقی مونده رو با فشار دادن باز نکنید و به تابه برگردونید. دوستان ما توی کانالمون بیش از 400 آموزش کاربردی و بسیار جالب داریم. از انواع غذاهای فوری و کم هزینه گرفته تا شیرینی و کیک و دسر و انواع آش و غذاهای مجلسی و کلی چیزای متنوع دیگه که مطمئنم خیلی به کارتون میاد. باعث افتخار ماست که عضو کانال اکوکوک باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. حالا یه پیمانه روغن مایع بهش اضافه میکنیم و مرتب هم میزنیم. میتونید علاوه بر روغن 2 قاشق هم کره برای عطر بهتر بهش اضافه کنید که اختیاریه. یه پیمانه روغنی که گفته شد ممکنه بسته به کیفیت آردتون مقدار کمتر یا بیشتری نیاز باشه چون آردها متفاوتن، پس بهتره که کم کم اضافه کنید. روغنی که اضافه میکنیم و کامل با آرد مخلوط میکنیم باید در حدی باشه که موادمون نه خیلی شل بشه و نه جوری سفت بشه که هم زدنش برامون مشکل بشه. چیزی شبیه ویدیو. وقتی روغن رو اضافه کردیم 5 دقیقه دیگه تفت میدیم. توی این مرحله هرچی بیشتر تفت بدیم رنگ حلوامون تیره تر میشه، ولی من میخواستم روشن‌تر بردارم. برای همین بعد اضافه کردن روغن خیلی تفت ندادم. دوستان تفت دادن آرد حلوا یه سری ترفندا و نکات مهم اما بسیار ساده داره که اگه یه بار یاد بگیرید دیگه هیچ وقت سر حلوا درست کردن به مشکل نمیخورید. من یه ویدئوی جدا براتون آماده کردم و همین بالای تصویر گذاشتم که میتونید با کلیک کردن روش ویدئو رو ببینید و نظرتون رو برامون بنویسید.
حالا وقت اضافه کردن شربت. بهتر قابلمه آرد رو از روی حرارت برداریم و یا خاموش کنیم و بعد شربت رو مخلوط کنیم. شربت خنک شده رو اضافه و سریع و به طور مرتب هم میزنیم تا شربت مخلوط بشه و بعد حرارت رو روشن میکنیم. مدام هم میزنیم. هم زدن رو تا زمانی ادامه میدیم که ببینیم حلوا از دیواره ها داره وسط جمع میشه و بعد هم گهواره میکنیم. در مورد گهواره کردن هم توی ویدئوی آموزش حلوای قبلی گفته شد که گهواره کردن به این دلیله که شما متوجه بشید چه زمانی باید از روی حرارت بردارید. اگه حین گهواره کردن حلوا تکه تکه بشه و ترک برداره یعنی شربتش کمه و حلوا خشکه و باید کمی شربت بهش اضافه کنیم. وقتی هم مثل الانه یعنی حلوا با گهواره کردن به تاب بچسبه یعنی آب اضافه کامل گرفته نشده. پس دوباره کمی روی حرارت میذاریم و بعد دوباره گهواره میکنیم. الان میبینید که حلوا به صورت یک تکه داخل تاب حرکت میکنه. پس دیگه کافیه و بعد از روی حرارت برمیداریم وگرنه خیلی سفت میشه و برای ماسوره زدن و تزیین هم ممکنه به مشکل بخوریم. برای حلوای امروز یه تزیین خیلی شیک قراره انجام بدیم که مطمئنم خیلی خوشتون میاد. حلوا رو توی بشقاب مورد نظرمون میریزیم و با لیسک سطحش رو کاملا صاف میکنیم. دورش رو هم همینطور. برای این تزیین حلوا رو داخل قیف و ماسوره گلبرگ میریزیم. با کمک ته یه استکان مثل ویدو گل رز میزنیم. بعد هم با کمک یه قیچی به آرومی برمی‌داریم و روی حلوا میذاریم. میتونید این گلای زیبا رو گوشه و یا دور تا دور حلواتون بچینید. من دورش رو هم با ماسوره M1 تزیین کردم.
کمی هم پرک بادوم میذارم تا شبیه گل بشه. به همین راحتی یه تزیین شیک هم براش درست کن که هر کی دید انگشت به دهن بمونه. اگه این آموزش رو دوست داشتی و برات کاربردی بود، ممنون میشم ما رو هم مهمون یه لایک کوچیک کنی. دکمه سابسکرایب رو هم بزن تا آموزش‌های بعدی اکوکوک رو از دست ندی.